دیباچه بر الهیات نظاممند، ترجمه نگین نوریان دهکردی و سعید ماخانی، آرسی اسپرول. فصل 44، تقدیس. زمانی که مؤمنی جوان بودم مدام به موعظه رادیویی رابرت جی لامونت گوش می دادم. بعدها هنگامی که در مدرسه علوم دینی بودم این فرصت را یافتم که با او دیدار کنم و او در آن ملاقات برای مزاح از من پرسید: اکنون مرد جوان، در ذهنت که تا اندازه تقدیس شده چه می گذرد؟ خبر خوش درباره ایمان مسیحی آن است که ما نه تنها با عدالت شخصی دیگر آمرزیده شده ایم، بلکه لازم هم نیست پیش از آن که خداوند ما را به پیوند خود وارد کند کاملا تقدیس شویم. تقدیس هرقدر هم که در این زندگی دنیوی محدود باشد واقعی است. این فرایندی است که از طریق آن کسانی که عادل شدن تقدیس می شوند. البته منزلت ما نزد خداوند بر اساس عدالت شخص دیگری است. با این همه از لحظه‌ای که آمرزیده می شویم تغییری واقعی به میانجی روح القدس بر ما اعمال می شود، به گونه‌ای که به طور فزاینده با مسیح یکی می شویم. از آن لحظه دگرگونی ذات ما به سوی تقدس و عدالت بیدرنگ آغاز می شود. تقدیس تضمین شده. پیشتر دریافتیم آمرزش فقط با ایمان ممکن می شود، اما نه به صرف ایمان. به عبارت دیگر اگر ایمان حقیقی باشد، نوعی دگرگونی در ذات واقعی شخص رخ می دهد که خود را در اعمال نیک او نمایان می سازد. تقدیس محصول ضروری و ناگزیر آمرزیدگی است. این حقیقت هشداری است برای کسانی که باور دارند ممکن است مردم به مسیح روی آورند، اما هرگز به ثمره خوبی نرسند یا کردار خود را تغییر ندهند. این نگره بر مسیحی جسمانی دلالت دارد. البته در معنای خاص مسیحیان در سرتاسر زندگی خیش جسمانی هستند. بدین معنا که ما هرگز در این زندگی یک سر از نفوذ جسم رها نیستیم و بر آن چیره نمی شویم. باید تا هنگام حصول به مجد با جسم در کشاکش باشیم. با این حال اگر شخصی کاملا بر نیازهای جسم تکیه کند، به گونه ای که هیچ شاهدی دال بر تغییر در ذات شخص نباشد، این شخص دیگر حتی مسیحی جسمانی هم نیست، غیر مسیحی جسمانی است. برخی چنان روی شمار عددی گروندگان و افزایش کمی نوکیشان انجیلی تعصب دارند که بیزارن از این که بپذیرن برخی از افراد به دروغ به ایمان اقرار می کنن. اما اگر کسی به ایمان خود اعتراف کند و با این همه هیچ ثمره ای از آن را به هیچ صورتی نمایان نسازد، در کیش تغییری واقعی حاصل نشده است. ما نه از طریق اقرار به ایمان، بلکه با داشتن ایمان آمرزیده می شویم. جایی که پای ایمان راستین در میان باشد، ثمره آن بیدرنگ پدیدار می شود. ممکن است شخصی که تغییر کیش داده دگرگون نشود، اما وجود همان ذات جدید، یعنی حضور و قدرت درون ماندگار روح القدس، نشان می دهد ما به راستی تغییر کرده ایم و در حال دگرگونی هستیم. همزمان تقدیس نیز بر اساس خطی ثابت پیش نمی رود که از نقطه آغاز تغییر کیش شروع شود تا در پایان به منزلگاه مجد برسیم. اگرچه در بخش اعظمی از این مسیر در حیات مسیحی رشدی پایدار مشهود است، در این میان فراز و فرودها بسیارند. چه بسا مؤمن مسیحی برای مدتی طولانی به پرتگاه گناه سقوط کند؟ در واقع مسیحیان ممکن است مرتکب گناهانی فاحش شوند تا آنجا که لازم شود تحت تعذیب کلیسا قرار گیرند و حتی تکفیر شوند. گاه این آخرین گام یعنی تکفیر ضرورت می‌یابد تا شخص از دین برگشته را به سوی ایمان بازگرداند. می‌گویند وقتی ما از خردی و عدم بلوغ روحی به سوی بلوغ حرکت می‌کنیم، قله ها و پرتگاه هایی که بر سر راه من قرار می گیرن تلطیف می شوند. درست است که شاید فرازهای روحی من چندان متعالی نباشد، اما فرود و سرنگونی من به اعماق نیز با شدت کمتری همراه است.
گویی با گذار زمان در رشد مسیحیمان استوارتر می شویم. عمل کردن به آنچه خداوند در درون بدان عمل می کند. کلیساهای بسیاری اشکالی از کمالگرایی را تعلیم می دهند و در پیوند تنگاتنگ با این دیدگاه ها جنبش هایی هستند که در تقدیس نوید جهشی آنی را می دهند که از مجرای تجربه عمیق‌تر زندگی با روح القدس یا محبت ژرف‌تر به او میسر می شود. بسیاری از طرفداران چنین جنبش هایی با اینکه از تعلیم کمالگرایی بی کم و کاست ناکام می مانند به واقع از دو نوع مؤمن مسیحی سخن می گویند. کسانی که در تقدیس خود از طریق تجربه ای عمیق‌تر با روح القدس از الگوی رشد متعارفی پیروی می کنند و آنان که پیشرفتی ناگهانی در این مسیر دارند. تردیدی نیست که من نمی خواهم هیچ کس را از همگامی ژرف‌تر با روح القدس دل سرد کنم. این هدفی است که باید همیشه در پی تحقق آن باشیم. با این حال متن مقدس در هیچ کجا به ما نمی آموزد که باید با مصرف دوزی معین از داروی شفابخش روح القدس انتظار درمانی ناگهانی برای گناه یا یک زندگی مسیحی پیروزمندانه داشته باشیم. توماس آکمپیس، نویسنده تشبه به مسیح، یک اثر ماندگار کلاسیک و مسیحی درباره تقدیس می گفت به ندرت پیش می آید مؤمن مسیحی بتواند فقط از یک عادت بد در طول زندگی خود دست بکشد. در دوره های هر مسیحی می پرسد چگونه می توانم مسیحی باشم در حالی که هنوز این چنین با جسم خیش در نبرد به سر می برم؟ اگر برای مدتی طولانی همسو با خداوند گام برداشته باشیم، می توانیم با نگریستن به پشت سر خود در جریان زندگی مسیحی خیش احساس آرامش کنیم و دریابیم خداوند ما را دچار دگردیسی کرده و به ما در ایمان مسیحی پیشرفتی واقعی ارزانی داشته است. با این حال از نو شکل داده شدن و رسیدن به بلوغ روحی تجربه ای است دراز مدت. ما عادت کرده ایم به دنبال خوشنودی آنی باشیم. می خواهیم بدانیم چگونه می توانیم در سه گام ساده تقدیس شویم. حالانکه هیچ سه گام آسانی وجود ندارد. تقدیس فرایندی از مادام العمر که کوششی عظیم می طلبد. پولس می نویسد پس بدین سان ای عزیزانم با اطاعتی که همواره از خیش نشان داده اید، اطاعتی که نه تنها هنگامی که آنجا هستم بلکه اکنون نیز که غایبم باید نمودار گردد. بهر تحقق نجات خیش ترسان و لرزان کار کنید، زیرا خدا بر وفق مقاصد خیرخواهانه خیش اراده و عمل را توامان در شما پدید می آورد. فیلیپیان فصل 2 آیات 12 و 13. پولس به ما میگوید در راه نجات خیش تلاش کنیم. این در واقع فراخوانی است برای آن که در تعقیب عدالت سخت کوش باشیم. این وظیفه است و بنابراین مؤمن مسیحی که در پی تقدیس و بلوغ روحانی است باید فعال باشد. پولس همچنین میگوید این کار را ترسان و لرزان انجام دهیم. او نمیگوید باید در حالت تشویش و اضطرابی فلج کننده به سر بریم. فضایی را توصیف می کند که قرار است ما در آن در راه نجات خود بکوشیم. جوینده تقدیس نمی تواند به سادگی آسوده باشد، چنان که گویی روح القدس ما را بر شانه می گیرد و ما صرفاً برای همراهی بر پشت او سوار می شویم. ما باید برای کسب رضایت خداوند تلاش کنیم. خبر خوشی که پولس هم بدان اشاره می کند آن که می توانیم در این مسیر موفق شویم، چرا که دست خداوند در درون ما در کار است، هم برای اراده کردن و هم برای عمل کردن. این قلمرویی است که در آن نوعی هم افزایی اصیل و نوعی همکاری هست. تقدیس فرایندی است متقابل که در آن هم خداوند عمل می کند و هم ما عمل می کنیم. یکی از وظایف اصلی روح القدس عملی کردن نجات ماست. او بر ارواح ما ثمره آمرزش می رویاند. در ما کار می کند تا ذاتمان را دگرگون سازد و ما در این مسیر با او همکاری می کنیم. دیدگاه الحادی درباره تقدیس. اینکه در تقدیس چگونه با روح القدس همراه می شویم
اشباح دو مجموعه الحاد عیب جویانه را زنده می کند که در سرتاسر تاریخ کلیسا را تهدید کردند. نخستین مجموعه شامل دو دیدگاه است: عمل باوری و تسلیم باوری. عمل باوری الحادی از حق به جانب که در آن اشخاص تلاش می کنند تا از طریق عمل خودشان تقدیس یابند. از آن سو بدعت تسلیم باوری را عارفان فرانسوی سده 17 مرسوم کردند. هواداران تسلیم باوری بر این باورند که تقدیس عمل انحصاری روح القدس است. نیازی نیست مسیحیان در این راه تلاشی بکنند. آنها فقط باید در حالت تسلیم باشند و وقتی روح القدس همه کارها را انجام می دهد از سر راه او کنار بروند و بر سر راه مانعی نگذارند. آنها در اصل می گویند رها کن و به خداوند بسپار. بی تردید در برخی زمانها رها کردن مهم است. وقتی بیش از اندازه محکم به قدرت خود چنگ بیاندازیم و به کمک روح القدس تکیه نکنیم، زمان تسلیم من فرا رسیده است. با این همه نباید به استقبال نوعی از تسلیم باوری برویم که بران است تا تقدیس را یکسره به خداوند بسپارد. مجموعه دوم از بدعت‌هایی که به دنبال آموزه تقدیس مطرح می‌شوند، عبارتند از ضد شریعت‌گرایی و شریعت‌گرایی. کلیساهای بسیار انگشت شماری هستند که گرفتار یکی از این دو بیماری و گاه حتی هر دوی این کج اندیشی‌ها نشده باشند. شریعت‌گرایان شریعت خداوند را چنان برای تقدیس مهم می‌بینند که مدام دامنه قوانین الهی را گسترش می‌دهند و چیزی بدان می‌افزایند، با این هدف که به تقدیس انسان‌ها کمک کنند. آنها تلاش می‌کنند حتی در جایی که خداوند انسان‌ها را آزاد گذاشته به قانون‌گذاری بپردازند. معمولاً احکام و ترتیباتی را ابداع می‌کنند، مانند ممنوعیت رقصیدن مسیحیان یا رفتن به سینما. شریعت‌گرایان در جایی که خداوند قانونی وضع نکرده، دیگران را زنجیر می‌کنند و ناگزیر قوانین بشری را جایگزین قانون واقعی خداوند می‌کنند. شکل دیگر افراط ضد شریعت‌گرایی است که مدعی است قانون خداوند هیچ ثمره مشهودی در زندگی مسیحی حاصل نمی‌کند. ضد شریعت‌گرایان می‌گویند مسیحیان چون در پناه فیض الهی قرار دارند، نیازی نیست قانون خداوند را اطاعت کنند. این بدعت امروز در میان مردم شایع است. در واقع ما در دوره رواج ضد شریعت‌گرایی گسترده در کلیسا به سر می‌بریم. اما انسان به راستی مؤمن می داند دیگر در اسارت شریعت نیست. با این همه هنوز عاشق قانون خداوند است و روز و شب درباره آن تأمل می کند، زیرا در آن چیزی را کشف می کند که برای خداوند رضایت بخش است و شخصیت خداوند را منعکس می سازد. از این رو شخصی که در جستجوی عدالت و تقدیس سخت گوش است، به جای گریز از شریعت خداوند، به جوینده جدی این قانون بدل می شود.